سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و خوشحالم که مجدد در خدمتتونم. ممنون از اینکه دیسکریپتور رو دنبال میکنید. لطفا لایک و سابسکرایب یادتون نره و به دوستانتون هم معرفی بکنید. خب اگر که ویدیوهای قبلی این پلیلیست رو دیده باشید، ما با همدیگه این ماشین رو ریگش کردیم و دیگه توی آخرین مرحلم ریگ در پنجره بود که براش این کنترلرها رو گذاشتیم. در پنجره هم بتونن باز و بسته بشن همینطور که میبینید و دیگه الان کارمون تموم شده است. خب قراره که چیکار بکنیم توی این ویدیو؟ به عنوان آخرین ویدیوی این پلیلیست میخوام این ماشین رو روی یه جاده بندازم و یاد بگیرید یه سری چیزا رو، بالا پد چجوریه، جمع جور کردن کار به چه صورته، همه اینا رو بتونیم چک بکنیم. مرسی از اینکه این ویدیو رو دنبال میکنید. پس بریم و شروع کنیم کارمون. خب مرحله اولمون اینه که قطعات ماشین رو همه رو بیایم و به یک کنترلر اصلی بدیم. الان لاستیک و در واقع بهتر بگم چرخ‌ها و اون فرمون و اینا همه متصل به کنترلرمونن و اگر خاطرتون باشه تو اولین ویدیو این پلیلیست تمام قطعات داخل ماشین رو به بدنه پرنت کردیم. یعنی هر جا که در واقع بدنه میره همه قطعات ماشین هستن و درها هم که جداگونه به خاطر اتفاقاتی که توی ویدیو قبلی افتادش خودشون در واقع موشن دارن، به این صورت بوده. حالا من اگر بیام این بدنه رو بگیرم و به کنترلر اصلیم پرنت بکنم، خب موقعی که داره جابجا میشه نگاه کنید، مثلا فرمون داره میره یا درها جا میمونن. حالا دره رو مثلا فرض بگیرید به این پرنت میکنیم، دوباره اینم برم دارم جابجا میکنم، باز انگار یه جای کار میلنگه، ما یه مشکلی داریم. نگاه بکنید، میتونیم این فرمون رو حلش بکنیم. یعنی این به خاطر دایرکشن هایی که مثلا در داره، میتونیم بیایم اینفلوئنسش رو موقعی که داره رو جاده راه میره صفر بکنیم، ستکی بزنیم. یعنی زمانی که در واقع میخوان بیان سوار ماشین بشن، خب این باز و بسته میشه. بعدش که سوار شد قراره تو جاده بره، این در هر جهتی که بخواد راه بره عملا اون در باز و بسته خواهد شد دیگه. پس اونجا از چه تریک استفاده میکنن؟ میان اینفلوئنس رو در واقع ستکی میزنن و صفرش میکنن. خب اون فرمون هم که داره جا به جا میشه به خاطر اینه که اگر بریم فرمونه رو انتخاب بکنیم، بیام اینجا ببینید الان چایلد بیس کنترله. خب و از یه طرفی قطعات داخلش هم به این پرنت شدن. این یکم کارو میتونه پیچیده بکنه، پس یه ذره کار سخت میشه. ما برای اینکه بخوایم عملا این ماشین رو روی یه جاده چیزی راه ببریم، بهترین حالتش اینه که یه دونه، من همه چیز اومدم صفر کردم، کنترل زد زدم، بهترین راهش اینه که یه دونه در واقع امتی یا یه لوکیتور بذارم و اون لوکیتوره روی کرومون یا جادهمون راه بره. یعنی در واقع محل اتصال جاده و ماشینمون یه امتی باشه و این کنترلر کنترل کننده قسمت های ماشین باشه که هر کدومشون برای خودشون حالا یه موشنی و یک حرکتی دارن. خب چجوری این کار بکنیم؟ بیام اینجا، اول که کرسر سلکتد بیفته مرکز، شیفت و ای، یه دونه امتی میندازم. خب امتی رو من اینجا اکسترا رو باید روشن کنم که امتی رو ببینیم. الان امتی ماه عملا دیگه اینه که به اون مسیری که تعیین میکنیم اینه که به اون وصل میشه و با اون در حرکت. خب یه فریز بکنم لوکیشنش رو، کنترل رو بزنیم. خیلی خب، حالا کاری که میکنم نگاه بکنید، اینو ببندیم کلا در بسته بشه، اینم از این ور بسته بشه. حالا مثلا یه ذره شیشه این طرف کامل پایین، شیشه این طرف هم مثلا نیمه باشه. خب الان که این اوکی کردیم،
ببینید میام اینجا اینو انتخاب میکنم، اینفلوئنسش رو 0 میکنم. یعنی چی؟ یعنی اگر این کنترلر هر سمتی رفت، این در نباید با اون حرکت بکنه. خب حالا خود این رو هم من اگر بیام اینجا فکر کنم اینم یه نهاشش، آره اینم یه اینفلوئنس داره. حالا صفرش کنیم. الان ببینید دیگه جابجا نمیشه، پس همه چیز درست شد. این یکی در رو هم انتخاب میکنم. براتون توضیح دادم دیگه، اولش که وارد محیط میشه مثلا شما اینفلوئنس ستکی میزنید، بعدش که میخواد رو جاده بیفته اینفلوئنس رو صفر میکنید و ستکی میزنید. تو طول جاده به هر جهتی که این ماشین چرخید، چون اینفلوئنس باز و بسته شدن در ستکی خورده کلا آفه، به همین سادگی. حالا ما چون صرفا فقط میخوایم اینو روی مسیر بندازیم و شما فالو پچ رو یاد بگیرید و این تیکش رو نمیخوام انیمیت بکنم، از همون اول این اینفلوئنس رو صفر میکنم. ببینید الان ماشین جلو عقب بره یا به چپ و راست بره دیگه در باز و بسته نمیشه برای خودش. خب روتیتش هم میکنم، باز همین قضیه است. اوکی. حالا بدنه رو انتخاب میکنم، یه چایلد آف میدم و چایلد لوکیتورمون بشه. این رو هم انتخاب میکنم، کنترلری که تمام اون قطعات ماشین رو بهش وصل کردیم. این هم چایلد لوکیتوره میکنم. یعنی لوکیتوره هر جا که بره، به هر سمتی که بره، نگاه کنید تمام قطعات داره باهاش جابجا میشه. درا جا موندن، خب ایرادی نداره. برای درا هم میایم یه دونه چایلد میزنیم و میگیم که چایلد لوکیتور شو. این یکی در رو هم انتخاب بکنیم، همین حرکت رو روش انجام بدیم. یه چایلد و لوکیتورمون. حالا این لوکیتور هر جا که میره دیگه ماشین هم داره باهاش حرکت میکنه. خب حالا یه چیزی رو داشته باشید، ببینید این اگر رو ایکس داره جابجا میشه، فرمون هم داره باهاش میچرخه. این به خاطر در واقع کانسترینی بوده که روی این لاستیکه دادیم. خب یه چیزی اینجا مونده، این فرمونه. فرمون رو میام به لوکیتور وصل میکنم. خب یه جای کار یه پرنتی داریم که باید اونو حلش بکنیم. برای فرمون یه استی بزنیم، لوکیتور رو ببرم. آره چون پرنت شده بوده، یه چایلاب هم روش خورده. الان دیگه ببینید سر جاشه، یعنی من اینو هر ون میبرم دیگه تکون نمیخوره. الان درسته و سر جاش هم به چپ و راست که میره داره میچرخه. پس مشکلش فقط چایلدابه بوده، به خاطر اینکه اینا خودشون پرنت شده بودن به کنترلر اصلی، یه چایلداب هم خورده بوده اونجوری میشده. الان نگاه کنید به چپ و راست که میبرم دیگه تا انتها که میام فرمون از این ور میچرخه، از اون ورم که تا انتها میرم از اون طرف. و چرخا رو هم دیگه خودتون باهاش نگاه بکنید. به همین راحتی همه اون کنترلرها اومدن به این وصل شدن، چون این قراره که روی یک کروی بیفته و اون کرو میشه مسیر یا جاده ما. به همین راحتی مشکلمون رو تونستیم حلش بکنیم. روتیت هم بکنم باز ببینید هیچ مشکلی براش پیش نمیاد. خب پس اینجا فاز اول رو انجام دادیم. حالا اینجا این بحث رو بذاریم کنار و بریم سراغ اینی که چجوری یه جاده درست بکنیم. یعنی اصلا از بحث این ماشین کلن سواه. من داخل لینک در واقع دیسکریپشن این ویدیو یه لینکی گذاشتم که اگر اون لینک رو دانلود بکنید و حالا آنزیپش بکنید، یه فولدره که این فولدرمونه. داخل این فولدر یه سری تکسچره و اینها تکسچر مپ یه جاده است که قراره که با این یه جاده بسازیم. روالش شریختیه. ببینید این به نحوی تنظیم شده که به یه دونه پالیپلاین اگر نسبت بدیم همه چی اوکی میشه. من این در واقع زمینی هم که زیرش انداختم خاموش میکنم. فعلا این اکسترا رو همه رو بر میدارم. از نظر موقعیتی پلنم رو با زیر لاستیکا هماهنگ میکنم. یه فریزش هم بکنیم. البته
دوت فعلا مرکز. خب حالا اینجا چیکار کنیم؟ اون تکسچر رو باید بهش نسبت بدیم که اصلا این فرم جاده رو ببینیم دیگه. میام توی قسمت شیدر ادیتورم، قبلش هم از اینجا یه متریال بهش بدیم، اسمش هم مثلا بذاریم رود تکسچر. خب یه دونه ایمیج تکسچر هم میندازم و از اینجا میام و تکسچر هم بهش نسبت میدم. حالا بقیه تکسچر مپاش خیلی مهم نیستش الان، چون فقط تصویر اصلی رو میخوایم، ولی یه ویدیو در کانال قرار میدم چون خیلی سوال پرسیدن که آقا چجوری میتونیم این پک های تکسچر مپی که از اینترنت دانلود میکنیم و توی پروژه هامون استفاده کنیم. حتما این ویدیو رو تو کانال خواهم گذاشت. اما اگر بیام تو قسمت متریال ها میبینید که اون تکسچر به این نسبت داده شده. حالا چجوری با این میتونم یه جاده بسازم؟ این تیکه قشنگش اینجاست. اگر بریم دیگه، اینو من نمیخوام پس جوینش بکنم. خب اگه بیایم تو مودیفایرها و اینجا اری مودیفایر رو انتخاب بکنیم، ببینید اری کارش اینه که از یه چیزی میاد اینستنس درست میکنه. خب این اینجوری شده به خاطر اینکه رو محور X داره اینستنس میکنه. ما میخوایم رو محور سبز یا Y این کارو بکنیم. پس X رو صفر میکنم، میام Y 1 رو میزنم، پس داره در امتداد اون حرکت میکنه. هر چقدر کانت یا تعدادش رو بیشتر بکنم، عملا این جاده همینجوری هی داره بلندتر و بلندتر میشه. پس این فاز اولمون که خود جاده رو بسازیم. حالا فاز بعدیش اینه که یه مسیری داشته باشیم و این جاده روی اون مسیر بیفته. عملا وارد فاز سوم پروژه‌مون شدیم. 1 ماشین رو درست کردیم، 2 جاده رو ردیف کردیم، 3 باید این جاده صاف رو بندازیم روی خطمون. پس اگر اینجوریه، اول باید خطی وجود داشته باشه. میام توی کروا، از اینجا یه بیزیر کرو میزنم، نگاه بکنید این کرو بمونه و میام اینجا. تبو که میزنید میتونید پوینتاشو بگیرید. یه پوینت رو میذارم این طرف، یه دونم این طرف. بین دوتا ورتکس اگر ساب دیواید بکنید بهتون یکی دیگه میده. حالا بین این دوتا دوباره یه ساب دیواید دیگه هم میزنم، اینو میارم عقب‌تر. فقط تب رو میزنید، ورتکس ها رو میگیرید و به هر قسمتی که خواستید این رو میتونید ببرید قرارش بدید. اگر هم خواستید وی رو میتونید بزنید، از حالتهای مختلف وکتورها استفاده بکنید توی کاراتون. ببینید پوینتر رو میگیرم، وی رو میزنم، میرم تو حالت الاین یا حالا هر کدوم دیگه‌شون که هستش فرقی نمیکنه. خب حالا اگر این کروم باشه، چجوری این مسیر رو روی این کرو بندازم؟ مسیر رو انتخاب بکنیم و میایم توی مودیفایرها کلمه کرو رو سرچ کنید. خب حالا یه کرو اینجا افتاد. با این آیدراپره من میام مسیر رو به این اد میکنم. الان که اینو میزنم ببینید مسیر روش انداخته. حالا اگر که من این جاده رو بگیرم و جابجا کنم، نگاه کنید داره سعی میکنه خودش رو منطبق بکنه با اون تصویر. پس هر چقدر ازش دور بشه دفرم میشه. جابجاش بکنید ببرید روی مسیر. حالا میتونید حتی روتیتش هم بکنید حول زد ها. ببینید روتیت حول زد. تقریبا دارم سعی میکنم این خط بینای وسط رو روی خط آبی بندازم. دوباره یه ذره دیگه بچرخه. حالا مسئله که داریم اینه که من اگر اینو اینجا درست کردم این تعدادش کمه، پس بیایم کانت رو بیشتر کنیم که این مسیر رو ادامه بده. پس حالا اگه فرمون ریختیه بیارید در خط، الان اینجا تنظیم بکنید همه چیزو. یه ذره میام عقب‌تر میذارم اینجا، فقط تلاش میکنیم که جایی که میشه اون خطچین رو خط آبی باشه، یعنی بیفته مرکز. پس به همین راحتی تونستید یه جاده بسازید. حالا در جریان باشید اگه کرو رو انتخاب بکنید و پوینت ها رو جابجا بکنید، اون هم داره در واقع مسیر هم داره باهاش جابجا میشه. پس انقدر این دستور و این مودیفایر به درد بخور و کاربردی میتونید ازش استفاده کنید. حالا اینجا ته خط مثلا یه ذره کم آورده، دوباره چند تا دیگه بیاید به این پچ لاینتون اضافه بکنید. کرو میگیرم اینجا یه مقدار
مثلا از حالت قرصش خوشم نمیاد، جالب نیست، پس خیلی راحت میتونید این کرو رو اصلاح بکنید، این یکی رو ببرید عقب‌تر. پس فاز سوممونم به همین راحتی انجام دادیم و در واقع جاده هم درست شد. فقط یه مشکلی داریم. ببینید این ماشین از نظر ابعاداندازه برای این جاده یه ذره بزرگه. خب چون باید تو یه لاینش بیفته دیگه. چی کار باید بکنیم؟ ببینید وقتی همه اینا به اون لوکیتور وصلن، با اسکیل و اینا میشه درستش کرد. فقط چون اگه یادتون باشه اینا تک تکشون اینجا اومدیم اسکیلاشون رو بستیم، پس باید بیایم همه اینا رو آنلاک بکنیم تا بتونیم این کار رو انجام بدیم. به خاطر همین شاید الان بهتر باشه که این جاده یه ذره بزرگتر بشه. چجوری؟ تا وقتی که اری و کرو فعال هستن، شما تب رو که بزنید میتونید نگاه کنید اینو تغییرش بدید. الان من اگر ضخامتشو انقدر بکنم تقریبا این ماشین توی یه لاینش میتونه بیفته. حالا که تب رو بزنیم این برمیگرده سر جاش. پس به همین راحتی میتونید این کار انجام بدید. طبیعتا باید طول این کرو رو هم بیاریم پایین‌تر. حالا اگر اینو بگیرم ایو بزنم، ببینید یه ورتکس دیگه میسازه و شما خیلی راحت میتونید جاده‌تون رو اکستند بکنید. برای کسانی که احتمالاً این سوال رو داشتن که اگر من خواستم جاده رو ادامه بدم باید چیکار بکنم. پس آر رو بزنم، یه دونه ای دیگه هم بدیم بهش، بذاریم اینجا. حالا اینو بردارم بیارم روی مسیر بندازمش اینجاها. خب و کانت رو بیشتر کنیم دیگه. خب اینجا مثلا یه شکست انداخته، این شکست خیلی خوشگل نیست، اصلاحش میکنم، اینم میذارم اینجا. خیلی حالا یه حرکت دیگه که میتونیم بزنیم، ببینید یه مقدار شکست توی این افتاد زمانی که اسکیلش رو زیاد کردید. اگه کرو رو انتخاب بکنید تو تنظیمات کرو بیاید، یه چیزی به نام رزولوشن داره. با زیاد کردن این رزولوشن تا جایی که زورش میرسه تلاش میکنه که بتونه این کرو رو در واقع این جاده رو اسموتر بکنه. در غیر این صورت باید ساب دیویژن های خود اون پلن رو بیشترش بکنیم. این هم خودش برای خودش یه چالشیه دیگه. الان من اینجا اینو میزنم، اینم این باید بزنیم. ببینید با اضافه کردن ساب دیویژن ها الان این اسموت شده. میتونید برید بهش ساب دیویژن سورفیس هم بدید، فقط یادتون باشه ساب دیویژن سورفیس اینا رو از اینجا میشکونتشون چون یه دونه آبجکت حساب میکنه. اما میتونیم کلیک راست بزنیم شید اسموت که این اسموت تر بشه، یا اینی که اینجا که داشتیم این سگمنت رو مینداختیم یه ذره تعدادش رو بیشتر کنیم. کنترل آر رو میزنم، یه ذره از این ور بیشتر، از اینجا دوتایی میزنم، برگردیم. ببینید اسموت میشه و میگم تا جایی که میتونه سعی میکنه که همکاری بکنه دیگه. خب دوباره تو کرو بیام، این بار جور اینو اون موقع جواب نمیداد، میدیدید اون موقع جواب نمیداد، ولی الان که تعداد سگمنتش زیاد میکنم این دیگه کاملا اسموت و خیلی خوب و ترتمیز شد. پس یه سری تریکه که اگر ازشون توی کارا استفاده بکنیم عملا باعث میشه که کارتون بهتر و بهتر بشه. باز اینجاها رو دارم دستکاری میکنم، بذار این شکسته رو بگیرم. این هم همین. خیلی خب، پس با دونستن چند تا نکته برای اسموت کردن کرو و اینا تونستیم این مرحله رو هم تموم بکنیم. خب الان میرسیم به فاز آخرمون که چجوری باید این ماشین رو روی این جاده بندازیم. خب من لوکیتوره رو میگیرم و میارمش ماشین رو در جهت این کروم روی این مسیر قرار میدم. خب همینجا یه چیزی رو چک کنیم. من اینو میگیرم، اگه ان رو بزنم این الان همه چیزش لاکه.
آنلاکش میکنم و این قسمت هم میارم میذارم رو لوکال. خب این اگر اینجا قرارش بدم لاستیکا الان صاف هستن، پس با جابجایی این دیگه چرخها در این جهت میچرخن. پس به همین راحتی اینم میارم میذارم اینجا، میذارم اینجا، کابش میکنم میارم این طرف. فقط حواسمون به کانستریناش باشه. میتونم اینو کنسل کنم. ببینید برش گردونیم تو محدوده صفر. برگردیم عقب. من که دست دادم اینا. خب ببینم کجا میره. این به خاطر پرنت بودنش. بیارم اینجا. کپیو بزنم به هر چی پرنت آن پرنت بشه. یه لیمیتیشن هم براش گذاشتیم به خاطر اونه. خب برای اینکه درستش کنم یه چایلد بهش میدم و میام چایلد این امتی که گذاشتیم میکنمش. حالا ذره چیزم میذاره خودش رو کوچیک‌تر بکنم و ذرم ببریم پایین‌تر. این اتفاقی که میفته به خاطر لیمیتیشنی که گذاشتیم روی لوکال اسپیس. اگر روی مثلا ورد اسپیس بذاریم میره نسبت به ورد میکنتش. حالا من اینو بذارید رو همون لوکال برش کردم و فقط در جهت جاده میذارم. این به این معنیه که این به هر سمتی که حرکت بکنه اونم داره تلاششو میکنه که در همون جهت بچرخه باهاش. خب پس اینجوری تنظیمه. حالا نکته بعدی چیه؟ برای اینکه بریم الان که این ایشو رو حل کردیم این روی این مسیر حرکت بکنه. امتیمونو میگیرم با شیفت کروم هم انتخاب میکنم. حالا اگه بیاید کنترل پیو بزنید یه چیزی به نام فالو پچ داریم. خب این رو که بزنم و روی در واقع اسلایدر که بیام این میخواد این مسیر رو دنبال کنه. خب مشکلی که پیش میاد ببینید زمانی که شما این کار رو انجام میدید یعنی حالا آبجکتتون رو میگیرید مسیر هم میگیرید کنترل پی رو میزنید فالو پچ رو میزنید چجوری باید اینو به صورت انیمیشن ببینید؟ باید اسپیس رو بزنید تا انیمیشن شروع بکنه به پلی کردن و همچنین مشکلی براش پیش میاد. خب این مشکل میدونید به خاطر چیه؟ نگاه بکنید اگر حرکت رو ببینید این داره سعی میکنه ماشینه مسیر کرومون رو بره. یعنی کاملا اگر مسیرش رو دنبال کنید میبینید که داره اینطوری میره روی خط ما نیستش. و این در واقع به خاطر اینه که ماشین نسبت به اول یا ابتدای خط داره کانسترین میشه. خب حالا ما چیکار کنیم؟ اگه من امتیه رو بگیرم بیارم بذارم اینجا امتیمو میگیرم میارم میذارم روی خود مسیر. خب حالا که پلی میکنم نگاه کنید الان دیگه داره مسیر رو دنبال میکنه و حرکت میکنه. یعنی به همین راحتی میتونید مشکل رو رفع بکنید. ببینید خب این تیکه آخر دوباره شما میتونید کرو رو بگیرید خط رو اضافه بکنید و همه‌شون سر جای خودش. حالا یه چیزی هم که هست ببینید مثلا من دیدم بعضیا این کار رو میکنن کار غلطی هم نیستش. مثلا امتیه رو انتخاب میکنه مثلا امتی اینجاست تو شروع یه ذرم برمشیم برتر. خب مثلا توی شروع اگر بیایم اینجا این دوتا موقعیت ها
و روتیشن حول زد رو میزنن. حالا اینجا که میان کار میکنن، میگن آقا یه ذره بچرخه، یه ذره بیاد پایین. حالا دوباره اینا رو رفرش میکنن. یعنی توی این بازه سعی میکنن مسیرش رو کنترل کنن. دوباره اینجا داره خیلی روتیت میشه، پس میایم روتیشن رو میزنیم، یه ذره میچرخونیمش به داخل و میبریم داخل. حالا اگه برگردم عقب نگاه کنید، داره تو همون مسیری که تعیین کردید میره. اینجاها خوبه، مشکلی نداریم. اینجا ماشین نمیچرخه، یعنی یه ذره عقب‌تر اگر بیام، البته نه اینجا خوبه، اینجا یه ذره میچرخونمش میارمش دوباره پایین‌تر و همونا رو ست میزنم. الان اگه برگردیم عقب نگاه کنید، خب اینجاش خوب بود، دوباره اینجا داره ماشین میچرخه، یه ذره روتیتش میکنم. حالا همه سلکت، ببینید درست. تیکه آخر اینجاست، یکم بهتره. نه اینجاش خوبه، اینو باید یه ذره استاپ کنم، یک کم بچرخونیم بریم جلو، به عقب بریم چک کنیم و از مسیر خارج میشیم. یعنی میتونید با ستکی زدن اصلاح بکنید فرم کارو. حالا مسئله دیگه که داریم الان این کرو است دیگه. این کرو گفتیم جهت حرکت اون لاستیکامونه که اینم میتونه دچار مشکل بشه. خب دوباره تایم فریم اول ستکی میزنمش، اصلا اینا رو گذاشتیم که ستکی بزنیم دیگه. حالا به اینجا که میرسم ببینید لاستیک داره اینوری میشه، در صورتی که من باید اینو بگیرم و توی مسیر هولش بدم، اینم بگیریم بازش بکنم. البته این به خاطر کانسترینایی که داره یه لیمیتیشن گذاشتیم. این لیمیت رو میبینید، این لیمیت اجازه نمیداد. الان میتونم لیمیت رو بردارم. حالا بیام اینجا دوباره برگردیم ستکی بزنیم. الان اگه برگردم عقب ببینید چرخ‌ها داره با جاده تلاشش رو میکنه که جابجا بشه. دوباره اینجا یه ذره میارمش این برتر، الان توی این مسیر قرارش میدم، ستکیامو میزنم ببینید، و همین حرکت رو دیگه باید ادامه بدیم بریم دیگه. الان اینجاها که داره با همون میاد، دوباره اینجا یکم باید پولش بدم به داخل، دوباره ست میزنیم و همین فرمون رو ادامه میدید تا انتها میرید، برای اینکه بتونید این موضوع رو هم حلش بکنید. یعنی به همین راحتی شما تونستید توی چند تا مرحله این ماشین رو بیاید و ریگش رو جمع بکنیم، یاد بگیریم جاده رو چجوری بسازیم، چجوری جاده رو به یک کروی که میخوایم نسبت بدیم و مسیر در بیاریم. حالا ماشینمون رو روی مسیر بندازیم، ایشوها و باگ هایی که برامون مشکل ساز میشه و در نهایت اصلاحش بکنیم و بتونیم این فرم رو کامل درش بیاریم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. این پلیلیست هم تونستیم تمومش بکنیم. حتما ادامه میدم و سعی میکنم موارد جذاب بیشتری رو براتون بفرستم و ممنون میشم از اینکه لایک کنید، سابسکرایب بکنید و حتما به دوستاتون معرفی بکنید. و اگر موضوعی به نظرتون جذابه که به کانال اضافه بشه به عنوان محتوای آموزشی، حتما ممنون میشم که کامنت بذارید. و یه نکته مهمی که براتون توضیح بدم، من محتواهایی که در کانال یوتیوبم قرار میدم به طور کامل رایگانه و برای جایی برای فروش نیستش. اگر احیانا این رو دیدید حتما اطلاع رسانی بکنید. محتوایی که من در کانال یوتیوب میذارم کاملا مجانیه و به این نیتی که کمکتون بکنه بتونید ازش استفاده بکنید. امیدوارم خسته نشده باشید و تا